السلام علیک یا قمر العشیره یا ابو فاضل یا ابوالفضل العباس. شب وفات بیبی دو عالم حضرت ام البنین. ببینید چه سفره‌ای پهن شده توی بین الحرمین. ای مردم امشب نگیریم پس کی دیگه؟ میگه هر جا گیر و گرفتی داشتی دامن ام البنین رو بگیر. ام البنین رو به پسرش ابوالفضل قسم بده. کربلا نایب الزیاره ایم. میگم ارباب جان، حسین جان، این بانو برای شما مادری کرد. جان مادرتون زهرا و ام البنین همه رو حاجت روا کنید. ایشالله همه حاجت روا بشید. دست راست تو بالا بیار با همه وجودت یا ابوالفضل، یا ابوالفضل، یا ابوالفضل. نایب الزیاره همه تو رو خدا یاد همه باشی. ایشالله قسمتشون بشه. صلوات.